الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم و امروز هم در موضوع دیگری با شما هستیم و این موضوع میتونه تأثیر خوبی رو در زندگی شما بگذارد. درباره رستگاری، اسباب و عوامل نجاح و موفقیت صحبت میکنیم. آیا نگاهی که دین به زندگی دنیای ما دارد، نگاهی که در دین به دنیا شده است، این راه رو برای ما باز کرده است که دنبال موفقیت برویم؟ این راه رو برای ما باز گذاشته یا ما رو تشویق کرده که در دین موفق باشیم، همون گونه باز هم در دنیا موفق باشیم؟ و مهمان گرامی برنامه امروز ما جناب شیخ محمد رسول هاشمی است. سلام دارم خدمتتون جناب شیخ محمد رسول و از اینکه قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. ابتداً سلام علیکم با بینندگان بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله و کفی و سلام علی عباده الذین اصطفی. اما بعد، منم خدمت شما عرض ادب و احترام دارم و همچنین خدمت بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت بسیار متشکرم. ما داریم در مورد اسباب فلاح و عوامل نجاح و موفقیت صحبت میکنیم. قبل از هر چیز بپردازیم به این که مفهوم فلاح و رستگاری و مفهوم نجاح و موفقیت چی هست؟ بله، فلاح و نجاح دو کلمه مترادف هستش و اونچنان که علما میگویند نجاح کلمه است که برای موفقیت در دنیا به کار برده میشه و فلاح کلمه است که برای رستگاری در آخرت به کار برده میشه. یعنی اون توفیقاتی که خداوند به انسان در این دنیا میده و موفقیت هایی که انسان در این دنیا بهش میرسه، اینو بهش میگن نجاح یا به حساب همون موفقیت، پیروزی، رستگاری. و اون چه که مربوط به آخرت هست بهش میگن فلاح. ما در اذان وقتی که مؤذن اذان میده میگیم حی علی الصلاح، حی علی الفلاح. صلاح و فلاح دو چیزی است که بازم مترادف هست. ما بگیم همون صلاح و نجاح مثل هم هست تقریبا. انسان وقتی که خداوند اوقاتی گذاشته برای نماز، ندا داده میشه که مردم، ای مردم بشتابید به سوی رستگاری، بشتابید به سوی پیروزی و فلاح. نماز باعث میشه که در این دنیا انسان به سوی صلاح و به سوی رستگاری بره، چون رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرماید الصلاة نور. انسان وقتی که نماز رو برپا میداره، این نماز همانند نوری است که جلوی انسان رو روشن میکنه و انسان هدفمند میشه و خیلی واضح و روشن میتونه به هدفش برسه. انسانی که در این دنیا نماز که اساس و پایه دین هست رو برگزار نمیکنه، همیشه در تاریکی به سر میبره و هدفش نامشخص و ناروشن هستش. و هرگز چنین شخصی به مقصد نمیرسه، انگار که در یک ظلمت و تاریکی به سر میبره. اما وقتی که انسان به سوی این نماز میره، به سوی عبادت با خداوند میره، به سوی مناجات با خدا میره و با خدای خودش راز و نیاز میکنه و از خداوند درخواست میکنه، خب این داره به سوی فلاح و به سوی نجاح میره. یعنی خداوند این شخص رو توفیق میده و موفق میگردانه و به همین خاطره که ما می‌بینیم در قرآن کریم می‌فرمایند که ان الصلاة تنهی عن الفحشاء والمنکر. یعنی انسان به وسیله این نماز خداوند اون رو تحسین میکنه، اون رو از بسیاری از مشکلات و گرفتاری‌ها نجات میده. بله.
این مفهوم. حالا اگه بخوایم مفهوم فلاح رو یعنی جدا بکنیم از مفهوم نجاح که مرتبط به دنیا هست، این که موفق شدن به انجام کارهایی، آیا این رستگاری هست یا اینکه کلمه فلاح یا رستگاری، البته کلمه فلاح فکر کنم معانی لغوی دیگری هم داره. بله، مثل هم کشاورز مثلا میگن بله فلاح. بله. چرا بهش میگن فلاح؟ به خاطری که تلاش میکنه، خودش رو رستگار میکنه، خودش رو به موفقیت میرسه. بله. تلاش زحمت میکشه. بله. آیا به این معنی نیست، یعنی از یه تنگنایی سر بیرون میاره، به این معنی که وقتی که دانه رو میکاره این دانه سبز میشه و از اون دل ظلمت و خاک و دانه‌ای که بسته شده است یه دانه جدیدی میروید بیرون میآید و یک یعنی در واقع حرکت کردن به سوی کمال. بله. حرکت کردن به سوی کمال رو در اونجا بهش میگیم. این کشاورز چیکار میکنه؟ زمین رو شخم میزنه، بعض رو داخلش پنهان میکنه، بعد این بعض بیرون میاد. این حالت رو بهش نمیگن فلاحت، یا اینکه نه همونی که جناب عالی فرمودی چون دستار تلاش و کار خودش هست به نتیجه و ثمره میرسه. به هر حال هر کدوم از اینها باشه معنی گفتیم که معنی مترادفه و تقریبا یعنی یک حالت داره. یعنی حالا بعضی از علما میگن که این گونه است، یعنی میگیم فلاح برای دنیا و به حساب نجاح برای دنیا، فلاح برای آخرت. ولی خب میشه از اون آیاتی نگیرن قد افلح من تزکا 100%. خب به خاطر اینکه این هدف برای آخرت است. قد افلح من تزکا، قد افلح من زکاها و قد خاب من دساها. یعنی انسان بعضی از امور که انجام میده، خب بعضی از کارهایی که دنیوی هست برای دنیاش انجام میده موفقیت دنیا رو به دست میاره. خب مثلا الان غربی ها چگونه مفهومشون چیه؟ بله. اینه که یعنی شما به یک پیروزی برسید، به یک رستگاری برسید، حالا این به هر نحوهی که باشه. ولی در اسلام این گونه نیست. اسلام برای رسیدن به اهداف یا رسیدن به فلاح یک عواملی قرار داده، یک اموری قرار داده که انسان باید طبق اون امور پیش بره تا اینکه اون نجاح و اون پیروزی که به دست میاره از راه صحیح و راه شرعی باشه. وگرنه حالا مثلا ما حساب بکنیم کسانی که در این دنیا هدفشون رسیدن به مال هست و برای رسیدن به این مال از هر راهی استفاده میکنه، مثلا رباخواری میکنه، نزولخواری میکنه و احتکار میکنه. ولی اسلام هرگز این گونه اجازه نمیده که مثلا شما برای رسیدن به این هدف، مثلا به دست آوردن پول، به هر راهی بزنید. بلکه خداوند مشخص کرده، شریعت اسلام مشخص کرده که شما از این راه و از این طریق باید مال به دست بیاورید، نه از هر طریقی. ولی نزد غربی ها یعنی چیزی نیست که مشخص باشه، یعنی فقط اینه که شما برسید به این امر، حالا از هر راهی باشه، راه درست باشه یا راه غیر درست باشه. بله. خب اونا به اون تصوری که دارن به اون نجاح و موفقیتی که میخوان میرسن، به علت هم داره و پیشرفتایی هم که کردن باز مدیون بعضی از عواملی است که به اون پایبند بودند. و حتما اگر جاهای مسلمانان پیشرفت نکردند باز هم اون هم علتش این هست که پایبند نبودیم به اون دستوری که از طرف خدا و رسول خدا اومده و الا باید حتما به اون نجاح و موفقیت میرسیدیم. امروز هم هدف ما همین هست که بخوایم اسباب و عوامل موفقیت رو بسنجیم و بحث کنیم درباره اون. ابتداً ما چگونه بفهمیم که موفق هستیم؟ علاماتش چی است؟ بله. علامات موفقیت یا نجاح علامات متعددی داره. یکی از بارزترین علامت ها و نشانه های اینه که انسان داره در راه موفقیت گام برمی داره، انسان احساس آرامش و سکونت بکنه. مثلا شما یک کاری رو انجام میدید و از انجام دادن این کار احساس آرامش میکنید، احساس سکونت میکنید. یک حدیثی هست بسیار حدیث جالبی که ممکنه به اینجا مرتبط بشه که میگه شخص اومد نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم و سوال کرد از رسول الله صلی الله علیه و سلم که بر چیه و اسم چیه،
یعنی خوبی چیه و گناه چیه. رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند که البر مطمئن الیه قلبک والاثم ما حاک فی نفسک و کرهت ان یطلع علیه الناس. بر، کار خوب، کار خیر اینه که انسان وقتی که انجامش میده قلبت اطمینان داره، اصلا آرامش قلبی و سکونت قلبی به دست میده. ولی کار بد، کار خلاف یا کار گناه اینه که شما همیشه در دلت یک خراشی هست، یک ترس و واهمه‌ای هست، دوست نداری کسی تو رو ببینه در اون حالت. پس اولین و مهمترین علامت نجاح اینه که انسان آرامش قلبی داشته باشه و سکونت قلبی داشته باشه و این آرامش و این سکونت هم با توکل بر الله به دست میاد. الا بذکر الله تطمئن القلوب. کسی که با یاد خدا حرکت میکنه، با ذکر خدا حرکت میکنه و هدفمند هست، خداوند در دل او این آرامش و این سکونت رو به وجود میاره. پس ما وقتی که رسول خدا صلی الله علیه و آله بیان میفرمایند که انسانی که میخواد از خونه بیرون بره، اول صبح توکل بر الله میکنه و از خداوند درخواست هدایت میکنه. درست. مثلا شما وقتی که میخواید خارج بشید، بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. بله. انسان توکل بر الله میکنه، با یاد خدا حرکت میکنه و هیچ حرکتی نیست مگر اینکه با قدرت الهی باشه. لا حول ولا قوة الا بالله. یعنی ما باید اون چی که میخوایم به اون مقصد و اون هدف برسیم با یاد خدا، با توکل بر الله باشه. همونطور این مثال جالبی رو اشاره فرمودید، بحث این که اولین نشانه موفقیت این هست که انسان در آرامش هست، در اطمینان هست. همونطوری که فرمودید آیه قرآن کریم فرمود الا بذکر الله تطمئن القلوب. در واقع اینجوریه، اگر ما فلاحت رو در مقابل شکست قرار بدیم، انسان اگه در زندگی شکست بخوره آرامش رو از دست میده، اگه در کارش شکست بخوره آرامش رو از دست میده، اگه در درسش شکست بخوره اون آرامش رو نداره. و به خاطر همین خیلی هستن وقتی که شکست میخورن دوچاره خیلی از مشکلات نفسی و روانی میشون. دانشجوی یا دانش آموزی که در مدرسه قبول نشده، در درسی مونده افتاده، بعدش میبینید رو میاره بعضی از انحرافات اخلاقی دیگه، میره سیگار میکشه، میره دنبال دوستای بد، میره، یعنی به خاطر اون فشاری که وجود داره و اون شکستی که خورده، اثر روانی که داشته، میره این کارو میکنه. من نمونهش رو هم دیدم، تاجرایی که شکست میخورن به خاطر تخفیفشون میرن دنبال انحرافات خاصی و این راه انحرافی یک انحراف اخلاقی نیست، در اصل یک فشار روانی هست که اینا رو وادار کرده و اون اطمینان و آرامش رو از دست دادن. به خاطر همین اولین نشانه اون که اشاره فرمودید واقعا بسیار مهم هست و اون هم وجود آرامش هست. پس باید تلاش کرد به موفقیت برسیم، چون برای ما آرامش رو برمغان میاره. یک توقفی میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، بعد از میان برنامه برمیگردیم و ادامه مطلب اسباب و عوامل موفقیت رو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث ما در مورد اسباب و عوامل رستگاری و موفقیت هست که دین چگونه به این موضوع نگاه میکنه. پرداختیم به نشانه های رستگاری و اولین علامت از علامت موفقیت و رستگاری انسان و پیروزی انسان وجود آرامش و اطمینان دل هست و مثالهایی رو جناب شیخ محمد رسول به این اشاره کردن. علامت های دیگر رو اگه اشاره بفرمایید. بله. از دیگر عوامل نجاح یا پیروزی و رستگاری اینه که انسان احساس نشاط و قوت بکنه. مثلا شما وقتی که انسان کاری رو انجام میده و موفق میشه، همیشه احساس غرور و احساس قدرت بهش میده، به احساس نشاط میکنه.
دلش میخواد مرتب دنبال این کارش باشه، چون حقیقتا داره به اهدافش نزدیک میشه. ولی شخصی که موفق نیست، یعنی یک انسانی حقیقتا سرخورده، سرشکسته و گوشه‌گیر میشه و این تنبل میشه اصلا. و اینه که انسان باید وقتی که میخواد واقعا به رستگاری و این نجاح برسه، باید سعی کنه که کارش رو درست انجام بده که براش این قدرت و این نشاط رو بیاره. انرژی بسیار زیادی بهش میده این موفقیت. و حقیقتا انسان خودش یعنی یک احساسی میکنه که این احساس او باعث میشه که او رو تقویت بکنه و او رو به جلو بگیم هل بده و اونو به جلو ببره. بعضی وقت هست که انسان ممکنه شخص در بعضی امور یعنی ناکارآمد باشه یا بعضی از کارها رو نتونه انجام بده، ولی در یک سری کارها خیلی واقعا موفقه. اینجاست که انسان باید بسنجه خودش رو که در چه کاری واقعا میتونه براش نشاط آور باشه و بتونه توفیق حاصل بکنه. اینجاست که ما باید یک تذکری بدیم به پدران و مادران که به فرزندانشون فشارهای بیجا نیارن که مثلا من اینو میخوام، حتما تو باید این کار انجام بدی. خب اونجاست که این شخص ممکنه توانایی این کار رو نداشته باشه و وقتی که شما با فشار بخواید اون کار رو از اون بکشید و اون نتونه انجام بده، خود سرافکنده و سر خورده میشه و به قول شما خیلی ممکنه به راههای انحراف کشیده بشه. ولی میبینیم مثلا یک شخص یا یک فرزند علاقه و شوق خاصی به یک کاری داره، خب ما بذاریم که راحت اون کاری که مورد علاقه خودشه و براش نشاط آوره و براش یعنی قدرت میاره، ما بذاریم که واقعا فرزندمون این کار رو انجام بده. یعنی حتما نگیم که نه من میخوام فقط تو مثلا دکتر بشی یا تو فقط باید مهندس بشی. ما باید بسنجیم که فرزند ما چه قدرتی داره و به چه امری واقف و میتونه که واقعا این کار انجام بده. که براش نشاط آوره و دارای قدرت میشه. ما اگر این رو هر در بعد دینی هم بگیم، کسی که اونی که موفقیت رو لمس میکنه، اونی که فلاحت و رستگاری و نجاح رو به دست میاره در امور دین، چه در اموری که مرتبط به درون خودش هست از لحاظ معنویات و روحیاتش و چه اونی که مرتبط به اعمال عبادیش هست، اونی که خودش رو موفق حس میکنه شوق بیشتری به عبادت داره، نمازش رو بیشتر مرتب‌تر میخونه، نماز شب میخونه، تلاوت قرآن داره، اذکار رو مرتب میخونه و اینها رو با شور و نشاط انجام میده. یک کسی دیگه ای هست چون در اینجا موفق نیست، این رو هم با شور و نشاط انجام نمیده، با زور، با اکراه، با اجبار، با تأخیر. نماز رو اگه میخونه جماعت آخرین نفره، اگر نمیخونه با جماعت خب تو خونه آخرین لحظه میخونه و همچنین سعی میکنه اینها پشت سر هم میاد. یک انسانی که در یه جای شکست خورده اگه مواظب خودش نباشه، یک بار مرتکب یک گناه بزرگی میشه. این گناه بزرگ یک شکسته در برابر شیطان، در برابر نفس اماره. اگه این شکست رو پشت سر نذاره و سعی نکنه جبران کنه، اثر میذاره روی بقیه عباداتش 100%. ولی اگر این گونه نباشه، در مقابل یک گناه بیسته، نفس بهش میگه این گناهو بکن، دست ببر توی جیب فلانی پولشو ببر، حالا با یه زنی خلوت کردی یک کار حرامی بکن، حالا یک کسی تو خونه نیست تلویزیون نگاه میکنی یک فیلم مبتذل ببین. اگه تونست در مقابل نفسش مقاومت کنه، این کارو نکنه، بعد از این خداوند لذتی بهش میده که شبیه نداره. همونطور که در حدیث اومده میگه بعد از اگه انسان گناه رو ترک کنه، یک خداوند حلاوتی رو به اون میچشونه که شبیه این رو ندیده. در قرآن کریم در سوره بقره خداوند میفرمایند که والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون اولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحت الانهار خالدین فیها. اینجا یک مسئله هست که اونچه که شما اشاره فرمودید، خب انسان بعضی وقتا انسان خطاکار هست و چنان که رسول الله میفرمایند کل ابن آدم خطا،
هر انسانی خطا میکنه، اشتباه میکنه و مسلما هیچ انسانی به دور از خطا نیست. ولی اینه که انسان وقتی متوجه اون اشتباه خودش میشه، اینه که انسان مسلمان باید برگرده. خیر الخطائین التوابون. انسان به مجردی که گناه میکنه توبه میکنه. همین توبه یعنی یک بگیم جایگاهی است یا پایگاهی است برای تقویت انسان، برای نیرو دادن به انسان، برای اینکه انسان تعلقش به خدا باشه، برای اینکه انسان سرفکنده نشه، برای اینکه انسان زده نشه که بگه من انسانی که این همه گناه کردم دیگه مایوس و به حساب از رحمت الهی مایوس نشه. خداوند هرگز انسانها رو سرزنش نمیکنه که دیگه تو اگر گناه کردی دیگه هرگز رجوع نداری و بازگشت نداری. نه، خداوند میفرماند که ای بنده من بخوان مرا تا من تو رو اجابت بکنم و اگر گناه کردی، هر چی هم گناه کردی، باز برگرد. در حدیث ما داریم، در حدیث قدسی که خداوند دستانش رو باز میکنه در شب برای کسانی که روز گناه کردن تا گناهانشون رو بیامرزد و توبهشون رو قبول بکنه و همچنین صبح که میشه دستای رحمت الهی بازه تا اینکه کسانی که در شب گناه کردن برگردن به سوی خداوند. پس نگاه کنید، رحمت الهی واقعا بیکران هست. خداوند بندگانش رو بسیار دوست داره و اگر انسانی واقعا در اشتباه افتاد، در خطا افتاد، دیگه این آخر مطاف یا آخر کار نیست، نهایت کار نیست. نه، انسان همیشه فرصت داره و چنان که در حدیث اومده تا مادامی که آفتاب از غروب طلوع نکرده انسان حق بازگشت داره، میتونه به خدا برگرده، توبه بکنه و دوباره شروع بکنه. و این کمک جستن از خداوند، لا حول ولا قوة الا بالله، انسان نیرو میگیره از خداوند. با توبه باز خودش رو پاک میکنه از اون گناهانی که بهش آغشته شده و باز میتونه یک نیروی جدیدی بگیره و با اون نیرو خودش رو جلو بندازه. بله، بسیار مهم هست مسئله انرژی گرفتن، چون همیشه همینطور است، کار مثبت میاره و یک موفقیت پشت سرش موفقیت دیگری میاره و شکست هم پشت شکست اگه انسان توبه نکنه، مواظب نباشه، برنگرده، اصلاح نکنه. خیلی مهمه. عوامل دیگر، از علامات دیگر، از عوامل دیگر ارتباط صحیح. علامتش رو. بله، از علامتش. بله، از علامت‌های دیگر نجاح ارتباط صحیح با مردم. بله. یعنی انسانی که موفق هست، نشانه موفقیت ارتباط درست با مردم. ارتباط درست هست با مردم، یعنی با مردم درست تا میکنه، با مردم درست نشست و برخاست میکنه، ارتباط‌های موفقی داره و طوری به حساب کار میکنه که رفتار میکنه که روز به روز نجاحش و رستگاریش و پیروزیش و موفقیتش بیشتر و بیشتر میشه. نگاه کنید، وقتی که ما رسول الله صلی الله علیه و سلم، سیرت رسول الله صلی الله علیه و سلم رو نگاه میکنیم، ارتباط صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم با مردم، با مخالفینش، با دشمنانش باعث شد که اونها رو رام بکنه، اونها رو به راه بیاره. اون قومی که عبادت غیر خدا میکردن، بت را میپرستیدن و چقدر با رسول الله صلی الله علیه و سلم دشمنی داشتن و چقدر رسول الله را مورد اتهام و مورد اذیت و آزار قرار دادن، ولی رسول الله صلی الله علیه و سلم با رفتارشون، با سخنان مهرآمیزشان، با سخنان زیبایشان کاری کردن که اینها رو جذب خودش کردن. بله. و تا جایی که کفار قریش میبینیم که ندا میدادن که این ساحره، پیش این نرید که سحرتون میکنه و طوری میکنه که شما رو مجذوب خودش بکنه. بله. پس میبینیم ارتباط صحیح با مردم یکی از علامت‌های بسیار مهم پیروزی و نشانه موفقیت انسان هست که از راه صحیح که انسان وارد بشه واقعا انسان به
مقصد خودش میرسه. خیلی این نکات مهمیه که انسان واقعا باید برنامه ریزی کنه برای اینکه یک ارتباط درست رو یاد بگیره. یا حتی امروز مهارت هایی به عنوان یک مهارت مطرحه که مردم میگن مهارت ارتباط صحیح با دیگران. اگه کسی این مهارت رو از زمانی که بچه هست این مهارت رو یادش ندن، این رو یاد نخواهد گرفت. باید به بچه‌هامون یاد بدیم که چگونه ارتباط برقرار کنن با دیگران و این مهارت رو کسب کنن و بعد از این که انسان وارد زندگی زناشویی و زندگی خانوادگی و زندگی اجتماعی شد، اون وقت میدونه این چقدر کاربرد داره این ارتباط صحیح برقرار کردن با دیگران. اینجا مسئله که بسیار مهمه مسئله بیان شیوای انسان هست و یا یاد گرفتن سخن زیبا و بجا حرف زدن هست. یکی از آموزه های دینی ماست که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند که هر کسی که میخواد کاری یا حرفی بزنه، حرف خیری بزنه یا اینکه ساکت بشه. بعضی وقت هست که انسان به خاطر آموزش ندیدن یا به خاطر تعلیم ندیدن میخواد یک حرفی بزنه، خب این حرف باعث میشه که باعث رنجش دیگران میشه و در مثالی هست در زبان عربی میگه که رب قول اشد من صول. بعضی گفته ها هست که یعنی اثرش از اثر ضربه زدن و شلاق زدن هم بدتره. شلاق مثلا شما یکی شلاق بزنید یا کتک بزنید اثرش ممکنه بعد از مدتی یادش بره. ولی هرگز جراحت زبان یعنی از دل انسان خارج نمیشه، در دل انسان یک خراشی به وجود میاره که خیلی ممکنه طول بکشه تا انسان این یعنی زخم زبان رو از یاد ببره. پس اینجا باید ما خیلی دقت بکنیم که هرگز نسبت به دیگران زخم زبان نزنیم و با زبانمان اونها رو نیازاریم و هیچ دل انسان مسلمانی رو خرد نکنیم با حرفهای نابجای خودمون. بله بسیار جالب. پس شد یکی از علامت ها نشانه های موفقیت آرامش هست و من احساس انرژی و نشاط کردن هست، فعالیت بیشتر و ارتباط صحیح با دیگران. دیگر نشانه ها؟ بله. از دیگر نشانه های نجاح و رستگاری در این دنیا بی‌نیاز بودن نسبت به مردم در احتیاجات دنیوی. انسانی که در این دنیا برنامه‌ریزی درست میکنه و در کاراش موفقه و نسبت به دیگران بی‌نیازه و به قول معروف بگیم گلیم خودش رو از آب میکشه. برمیگردیم به این نکته. اگه اجازه بفرمایید توقفی بکنیم برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، یه توقف کوتاهی میکنیم، برمیگردیم به مطلبی که جناب استاد محمد رسول هاشمی گفتند. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. ما در بحث نشانه های موفقیت و پیروزی بودیم که 4 مورد رو اشاره کردن جناب استاد محمد رسول هاشمی که 4مین اون این بود که بی‌نیاز بودن از مردم هست. البته خب نمیشه انسان به طور کلی بی‌نیاز باشه، اما بی‌نیازی یعنی از لحاظ مادی نیاز به دیگران نداره. بله. البته چون که شما فرمودید دنیا یا اجتماع امروزی یک اجتماع همگانی است، یعنی انسان با همدیگر کامل میشه. مثلا شما نیاز به من دارید، من نیاز به شما دارم در بعضی امور دیگر، ولی بی نیاز بودن مادی که خیلی مهمه و روی ارتباط دیگران با دیگران یا ارتباط مردم با مردم خیلی تأثیر میذاره و حالا این بی‌نیاز بودن از مردم از لحاظ مادی خیلی تأثیر میذاره در موفقیت انسان و نجاح انسان. زیرا انسانی که از نظر مادی نیازی به دیگری نداشته باشه خب خیلی موفق است و میتونه که راههای ترقی رو طی بکنه. ولی انسانی که نیازمند باشه خب این سرفکنده میشه. ممکنه خب من نیاز دارم، نیاز مالی دارم، پیش اون میرم، یعنی نیاز دارم، خب
با رفتار بد اون طرف وقتی که با من برخورد بد میشه، خب این باعث سرفکندگی انسان میشه و باعث میشه که انسان در اجتماع سرخورده بشه. و به همین خاطره که ما میبینیم در احادیث هم داریم که کسی که زیاده روی میکنه و مسئلت میکنه از دیگران، فردا قیامت میاد در حالی که دیگه مثلا گوشتی بر صورت نداره. و انسان در این موارد باید توکل بر الله داشته باشه. و در حدیثی ما داریم که رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرماید لو تتوکلون علی الله حق التوکل لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماسا و تروح بطانا. متاسفانه امروزه بسیاری از ماها توکلمون خیلی کمه در کارهای به حساب تجاری، در کارهای روزمره‌ای که میخوایم انجام بدیم. اصلا بعضیا توکل به هیچ عنوان ندارن. بله. و احساس میکنه که اگر این کار شروع کرد شکست میخوره و این کسی که این گونه اعتقاد داشته باشه 100% هم شکست خواهد خورد، چون هدفش نامشخصه، روشن نیست. پس انسانی که میخواد کاری انجام بده که باعث موفقیتش، باید اولین گام توکل بر الله باشه. با توکل بر الله اسباب رو دنبال کن و پیش برو و خداوند توفیق میده. و خداوندم چنان که در حدیثی که ذکر کردم پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماید شما اگر واقعا توکل بر الله داشته باشید اون گونه که باید باشد، خداوند به شما رزق و روزی میدهد اون چنان که به پرنده رزق و روزی میده. پرنده ای که دم صبح از خانه میزنه بیرون با یاد الله میره. بله. و به دنبال رزق و روزی میره. بله. با دل گشنه و سینه خالی میره و شبنگام با سینه پر برمیگرده، با شکمی پر برمیگرده. اینه که انسان اگر واقعا حق توکل ما داشته باشیم، خداوند هو الرزاق ذو القوة المتین و من یتوکل علی الله فهو حسبه. کسی که توکل بر خداوند بکنه خداوند براش کافیه. بله. خب کسی هم که موفقیت تلاش میکنه و احتیاجات اساسی خودش رو تأمین میکنه، اما اونی که ناموفق تنبله میشینه تا دیگران بهش صدقه بدن و چشمش به دست دیگران. بله. خب این نگاه کنیم به شخصی نشسته بود توی مسجد و هی دعا میکرد. حضرت عمر گفت که چه مگه رزق و روزی که با این نیست که تو بشین دعا بکنی؟ دعا بکن ولی خب بلند شو، با دنبال کار برو، تلاش بکن. اینی که مثلا من بشینم فقط شب روز دعا بکنم که با دعا کردن خالی که نمیشه. و چنان که رسول خدا صلی الله علیه و آله شخصی رو دیدن برای شترش مثلا رها، گفت اعقلها ثم توکل. یعنی گفت اول اسبابو بگیر، یعنی اونو تو اقال بکن، اون رو ببند، بعد توکل بر خدا بکن. نه اینکه تو رها بکنی بگی خلاص من توکل بر الله کردم اینو رها کردم، کنی گرگا بخورن بعد بگو توکل کردم. خب نمیشه. یا اینکه مثلا شما خودتون از بالا تو چاه بندازید بگید من توکل کردم، این که نمیشه. انسان باید اسباب درست رو انتخاب بکنه. این شد 4 علامت. علامت پنجم. بله. علامت پنجم داشتن هدف در زندگی. یعنی انسانی که انسان موفق هدف داره. انسانی که موفق هست واقعا هدف داره. یعنی شما مثلا وقتی که مثال میزنیم مدرسه شما میخواید برید، هدف دارید که از اول مثلا خب برنامه‌ریزی میکنید من میخوام برم مدرسه درس بخونم، هدف درس خوندنه. خب مراحل درس رو طی میکنی تا اینکه حالا ابتدایی، راهنمایی، دبیرستان و کم کم. چون شما هدف دارید و هدفتون مشخصه، خب در زندگی موفق میشید. ولی کسی که هدفی نداره و هر دقیقه و ساعت مثلا یک کاری میکنه، یا مثلا شخص میخواد تجارت بکنه، امروز یه مغازه میزنه، 10 روز ننشسته، میبینه که نه هنوز اونجا خبری نیست، فوراً در همه چیزشو میبنده، دوباره میره دنبال کاری دیگری. نه، اولا انسان باید هدف داشته باشه و در دنبال این هدف پشتکارم داشته باشه. باید سعی کنی تلاش بکنی. وقتی شما هدفتو مشخص کردی، برای رسیدن به این هدف تلاش بکنی. و اینی که انسان با اینی که مثلا بگه من هدف دارم ولی تو خونه بشینه تنبلی بکنه، با تنبلی که انسان به هدف نمیرسه. درست. پس باید انسان هدفش مشخص باشه و به دنبال این هدف باشه و برای رسیدن به این هدف تلاش بکنه. پس این هم هدف یا علامت و نشانه پنجمی که نشانه موفقیت انسان هست. بله. ششمین علامت
اینه که انسان احساس موفقیت بکنه در رسیدن به اهدافش. مثلا من وقتی که هدف خودم رو مشخص کردم و مشخص کردم که من چی میخوام و میخوام به کجا برسم. نه، انسانی که موفقه اساسا این احساس رو نداره. به نظر شما کسی که خودش موفقیت رو میبینه، یعنی به اون هدفی که خواسته رسیده و پیشرفت‌هایی رو به دست آورده از لحاظ مادی، از لحاظ معنوی، و این حس رو داره در درون خودش. 100%. مثلا وقتی که من هدفم رو مشخص کردم و به این هدف رسیدم، خب احساس موفقیت میکنم، یعنی احساس سربلندی میکنم، هم برای خودم هم در جامعه. مثلا شما وقتی که کاری رو شروع کردید و به این هدف خود رسیدید، اینجا احساس موفقیت و غرور میکنید، به خاطر اینکه اون چیزی که شما پایه ریختید و اون چیزی که مشخص کردید برای خودت، شما به اون رسیدید، به قله موفقیت رسیدید. پس اینجاست که من واقعا احساس موفقیت میکنم، احساس خوشحالی میکنم و که دارم به این هدفم رسیدم و آیا لازمه این که انسان به این موفقیت این هست که هیچ وقتی شکستی در کارش نیاد؟ یعنی اگر رفتی معامله کرد حتما باید سود کنه، اگر رفتی کاری رو انجام داد اون کار باید حتما نتیجه اون مطلوب بده، اون وقت بهش میگن موفق، اون وقت باید این احساس رو بکنه؟ یا شکست های مقطعی هم تأثیر چنانی نداره روش؟ نه، 100% نگاه کنید، همیشه این نیست که مثلا من اصلا شکست نخورم. بعضی وقتا شکست خوردن خودش موفقیته. نگاه کنید در زمان رسول خدا صلی الله علیه و آله جنگ احد در یک مقطعی مسلمانان شکست خوردن. بله. خب این شکست باعث شد که اونها به خودشون بیان و دریابند اون نقص و اون نواقصی که در بین اونها بوده و زود به خود بودن و این شکست رو تبدیل کردن به پیروزی. یا در جنگ حنین ما ببینیم که در وهله اول مسلمانان شکست خیلی بدی خوردند و در قرآن هم ذکر شده، خداوند ذکر کرده که شما اون تعداد خودتون باعث شد که به حساب مغرور بشید به خودتون و تعداد زیادتون باعث غرور و مغرور شما شد و باعث شد که شما مغرور بشید و باعث شد که شما اولا شکست بخورید و اگر رحمت الهی نبود شما موفق نمی شدید. ولی میبینیم که بعد از مدتی با تدبیر رسول خدا صلی الله علیه و آله و بعضی از اصحاب باعث شد که دوباره به خود بیان و نیروهاشون جمع بکنن و پیروز بشن بر دشمن. پس اینی که انسان اگر در بعضی مقاطع شکست میخوره، شاید این شکست یک تلنگری باشه برای اینکه انسان به فکر بیاد و مواظب بعضی از اون حرکات یا اون نواقصی که ممکنه در اون هدفش باشه بتونه اون نواقص رو جبران بکنه و از بین ببره. مثل حالا ما مثال میزنیم، مثلا شما وقتی که یک مهندس یا یک صانعی که داره یک چیزی رو میسازه، ممکنه وقتی که میسازه بعضی نواقص داره و کم کم با تجربه و با به کار انداختن اون در پی از بین بردن اون نواقص میشه تا اینکه کامل مثلا از نواقص خالی بشه و به هدف خودش برسه، به هدف نهایی برسه. پس ما می‌بینیم هر چیزی در این دنیا وقتی که میخواد به موفقیت برسه نواقصی هست و شکست هایی هست، ولی شکست و نواقص معنیش این نیست که موفقیت نیست. معنی موفقیت هم این نیست که انسان هیچ وقت مشکلی براش پیش نمیاد. بله. ولی مهم این است که بر این مشکلات غلبه کنه، مشکلات رو پشت سر بذاره و باعث نشه که اونو به زانو در بیاره و پشت اون مشکلات بخوابه و دیگه بگه اصلا دیگه هرگز مثلا این مشکل برطرف شدنی نیست، تبدیل بشه به یک نیروی منفی. بله. انسان باید باعث اون امری بشه که بتونه بر اون غالب بشه، یعنی اجازه نده که اون شکست یا اون یعنی شکست ها باعث بشه که درس و تجربه جدید رو اضافه کنه. بله. و از این شکست تبدیل بشه برای موفقیت بزرگتر. موفقیت بزرگتر، چون به هر حال تجربه‌ای رو کسب کرده که قبلا نمیدونسته. همونطوری که میگن ادیسون
999 بار یک چیز رو آزمایش کرد برای اینکه به لامپ برسه و لامپ رو درست کنه که شکست خورد. میگن دخترش بهش گفته که چرا این همه تو دیگه چه دست بر نمیداری، تو 999 بار شکست خوردی. میگه نه، من آزمایش کردم به این نتیجه رسیدم که 991 راه به این نمیرسه. ببین این راههایی که نمیرسن، من دنبال راهی هم که برسه. و این که انسان شکست نخوره، دنبال راهی باشه برای اینکه برسه، این رمز موفقیت هست. و باز هم احساس موفقیت کردن زمانی هست که انسان همچنان ادامه میده. ما 2 دقیقه به پایان برنامه داریم. اگر در این باب مطلبی هست که جمع کنیم و این موضوع رو جمع بندی کنیم. والا البته تقاضای بنده اینه که ما برای رسیدن به موفقیت در این دنیا و در آخرت باید سعی کنیم از راه‌های صحیح وارد بشیم و طبق دستورات رسول خدا، طبق دستورات اول خداوند و طبق دستورات رسول الله صلی الله علیه و سلم گام برداریم تا اینکه به موفقیت برسیم. نگاه کنید، ما در زمانهای گذشته مسلمانان و حقیقتاً خیلی پیشرفت‌ها داشتن و در تمام علوم سرآمد بودن، ولی امروزه متاسفانه به خاطر تنبلی ما، یعنی ما امروزه فقط شدیم استفاده کننده و به خاطر اینی که به قدرت‌های خودمون ایمان نداریم به اون صورت و میگیم که دیگه هر چی از غربی هستن و ما هیچی نیستیم و خودمون رو دائما سرکوفت زدیم و خودمون رو کوبوندیم، باعث این عقب افتادگی شد. بسیار متشکرم جناب شیخ محمد رسول هاشمی. و شما بینندگان عزیز، موفقیت عبارت از مجموعه‌ای از مهارت‌ها هست. شما میتونید اگه تا امروز موفق نبودید موفق باشید، میتونید به اون برسید. یه چیزی نیست که طوقی نیست که بر گردن شما گذاشته باشن که شما ناموفقید، بلکه موفقیت رو میشه در هر لحظه از هر جای شروع کرد. شروع کنید از این نقطه‌ای، حتما به اون خواهید رسید. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.